دیشب همراه براوکس رفته بودیم بیرون، طبق همیشه یک ویدیو کیودیپای باز کردیم. توی یه قسمت از ویدیوش یه چالنجی برای هواداراش گذاشت. زایان گنگی هم باید هوامونو داشته باشن، فقط باید حمایت کنن و سر تا سر کشور روی دیوارهای پارکو بنویسن هایل کیومرس. به فارسی یا انگلیسی فرقی نداره، حتی میتونید آلمانی هم بنویسید، حتی گرافیتی میتونین درست کنین، گرافیتی آرت از من. خب فکر کنم تا اینجا موضوع ویدیو رو فهمیده باشید. قراره بریم گه بزنیم به دیوارهای شهر. البته نه هر دیواری، نمیخوایم دیوار مردم رو خراب کنیم، دیوارایی که استفاده خاصی ندارن و کسی توجهی بهشون نمیکنه. قراره روی تک به تک دیواره این شهر با رنگ نارنجی و مشکی بنویسیم های کیومرس. خب ساعت 8 صبح با تمام سرعت راه افتادیم به سمت ابزار فروشی. خیلی طول کشید تا بتونیم یه ابزار فروشی باز پیدا کنیم، چون روزی که این ویدیو رو ضبط کردیم 13 آبان بود و روز دانش آموز بود. تنها جایی که میشد باز پیداش کرد تو اون ساعت یکی فروشگاه بودن و یکی نووایا. بالاخره با کلی بدبختی یه دونه ابزار فروشی باز پیدا کردیم، قوطی اسپری رنگا رو خریدیم و راه افتادیم به سمت مقصدمون. در اصل نمیدونستیم باید کجا بریم، تو راه راجبش تصمیم گرفتیم و به این نتیجه رسیدیم که بریم پارک نزدیک محلمون، چون اونجا نه پلیس در کار بود و نه کسی مزاحممون میشد. چه اینه سی جی رو آمری گفت کش. حالا خوب شد نه؟ یه های کیومرس هم بنویسم عکس تامنیل اینجا بگیرم، یا عکس تامنیل اینجوری بگیرم و سلام کیومرس. دور نقطه‌اش هم یه چیز بکشم نه؟ کیومرس. وقتی که دلت واسم تایی نمیشه گل ابریشم.
نمیخوام به کسی. کامل تو دیدم ها. اوکی خط نشکم زیرش بکشیم ها. ایده کلا بکشیم. نه بده کیومرث کلا داشت. بنازم دورش نارنجی کنیم تمیز بزن ها.
ماشاءالله. چه به فکر خودم نرسید. به نزدیکش کن تا جایی که میتونی، محکم فشار ده. همه حال میکنن اینا که اینا رو درست میکنن ها. بذارته؟ آره مشکشو پررنگتر کنم؟ نه یه پررنگتر بزنیم که تا سالهای سال میدم. خوب رنگش کنیم. ببین بیار بیخو بزن. کامل سید فیلم برداریت عالی بوده. ریک فاول دیده خوب بود؟ عالی سید، عالی، بنازم. بسیار بسیار عالی. های کیو مرز. خدا اگر ریاکت نره میکشمش. دهنمون سرویس شد. خب آقا ما میخواستیم کارهای اداری چند تا پارک دیگر هم انجام بدیم، ولی آب و هوایی از ساعت 11 صبح به بعد به شدت گرم میشه، در حدی که حتی نمیشه تحملش کرد. صبح هوا سرد بود، راحت اومدیم بیرون، ولی ظهر به شدت گرم شد دیگه، مجبوریم سریع برگردیم خونه. اگه از این ویدیو خوشت اومد ممنون میشم این ویدیو رو لایک کنی و اگه دوست داری ویدیوهای بعدی من رو از دست ندی، یه دکمه قرمز سابسکرایب هست، ممنون میشم روش کلیک کنی. و دم حمیدم گرم، اومد کمکم کرد تو فیلم برداری. پیج اینستاشو داخل دیسکریپشن می‌نویسم، اگر خواستید میتونید فالوش کنید. تا ویدیو بعدی مرسی که هستید. فعلا.